تیتر اول امشب: گفتگوهای امنیتی مقامات اسرائیلی با دولت جدید آمریکا بر سر ایران همزمان با احتمال استقرار سامانه گنبد آهنین اسرائیل در پایگاه‌های آمریکایی در خلیج فارس. توقیف 2 نفتکش با پرچم‌های ایران و پاناما در آب‌های ساحلی اندونزی. دلیل: انتقال سوخت تانکر به تانکر، خاموش کردن سیستم شناسایی خودکار، عدم اهتزاز پرچم و نشت سوخت. و واکنش‌های گسترده به سیلی زدن نماینده مجلس به سرباز وظیفه راهنمایی و رانندگی. ماجرای خط ویژه چیست؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. روزنامه هارتز در گزارشی مدعی شده قرار آمریکا با موافقت اسرائیل سیستم‌های پیشرفته گنبد آهنین رو در پایگاه‌های نظامی آمریکا در کشورهای خلیج فارس مستقر کنه. در این گزارش اومده که برای دفاع در برابر حملات احتمالی ایران و گروه‌های وابسته‌اش به منافع آمریکا این سیستم در اختیار ایالات متحده قرار داده شده. همزمان مذاکرات مقام‌های امنیتی و اطلاعاتی اسرائیل با دولت جدید بایدن در بالاترین سطح در جریانه. مشاور امنیت ملی نتانیاهو با جک سالیوان، مشاور امنیت ملی کاخ سفید، تلفنی گفتگو کرده و به گفته کانال 12 اسرائیل قرار ماه آینده یوسی کوهن، رئیس موساد، به همراه هیئتی برای مذاکره به واشنگتن بره. در طول برنامه با تیمی از زبده‌ترین کارشناسان و خبرنگارانمون از اورشلیم و واشنگتن و سئول این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم به اورشلیم. همکارم اشکان صفایی از این شهر به ما پیوسته. اشکان، میدونم که مذاکرات در سطوح بسیار بالایی بین مقامات اسرائیلی و آمریکایی بر سر ایران شروع شده. امنیت ملی نتانیاهو شب گذشته با همتای آمریکایی خودش جک سالیوان صحبت کرد. بر اساس بیانیه‌ای که دفتر نتانیاهو صادر کرده، طرفین در مورد برجام و همچنین در مورد صلح با اعراب صحبت کردن، قراردادهای ابراهیم، و قرار شده که بیشتر هم در این مورد صحبت کنن. از اون طرف کانال 12 اسرائیل گفته که رئیس موساد یوسی کوهن قرار هست ماه آینده با آمریکا بره و با بایدن و رئیس CIA دیدار کنه. اولین مقام اسرائیلی خواهد بود که با بایدن دیدار خواهد کرد. قرار هست که در این دیدار هم در واقع یک سری اطلاعاتی در مورد برنامه اتمی ایران بده به بایدن و همچنین به او بگه که شروط اسرائیل برای که موافقت بکنه با بازگشت آمریکا به برجام چی هست. همه اینها نشون میده که در واقع این که مقامات امنیتی اسرائیل هستن که دارن با بایدن صحبت میکنن که این موضوع برجام برای اسرائیل بسیار مهم هست، تا جایی که هارتز امروز در یک مقاله‌ای نوشته که اگر بایدن به همون برجام به همون صورتی که بود برگرده، اسرائیل حتی گزینه نظامی رو هم در برابر ایران بار دیگه روی میز خواهد گذاشت. اشکان صفایی در اورشلیم، ممنونم از تو. میر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل، هم از شهر دیگری در این کشور، از تل آویو، به ما پیوسته. آقای جاودانفر، در این 4 سال گذشته شاید دولت اسرائیل شریک بهتری از دولت آمریکا نمیتونست داشته باشه. آقای ترامپ بسیار همراه بود با آقای نتانیاهو. حالا یک دولتی سر کار اومده که کم و بیش شبیه به همون دولت اوباما، به دنبال، حداقل از ظواهرم به نظر میاد، به دنبال توافق شاید دیگری با ایران باشه. چه موقعیتی الان دولت اسرائیل دراش قرار گرفته؟ دولت اسرائیل در یک موقعیت الان ابهام وجود داره در اسرائیل و نگرانی که اگر دولت آقای بایدن بخواد بدون چون و چرا برگرده به برجام و اگر بخواد تحریم ها رو حذف بکنه، مثل دفعه قبل که ما دیدیم بعد از برجام تحریم ها حذف شد و جمهوری اسلامی از درآمدهایی که داشت از بخشی از اونها استفاده کرد برای تقویت نیروهاش در سوریه علیه اسرائیل و دو تا موشک بالیستیک رو روش آزمایش کرد و روش ببری نوشتش که اسرائیل بایستی حذف بشه از صفحه روزگار. ببینید هر دفعه در ایران یک قراردادی با آمریکا به وجود میاد، کسایی هستن که دلواپسان، اونا برای اونها یه شکست هستش و سعی میکنن که جامعه بین‌المللی رو تحریک بکنن، چون اونها با منزوی کردن اقتصاد ایران منافع اقتصادی خودشون رو فراهم میکنه. پس در اسرائیل نگرانی واقعا وجود داره که اگر یک توافق دیگه هم باشه بین ایران و آمریکا، دوباره همین تندروها، دلواپسان، ارزشی ها، هر چی اسمشون هست، دوباره از این فرصت استفاده خواهند کرد برای تهدید اسرائیل و
شاید هم بعد از اینکه محدودیت هایی که وجود داره برای برنامه ایران حذف بشه، برای برنامه اتمی، شاید ایران مخفیانه بخواد تصمیم بگیره برای ساختن بمب اتم، که این هم میتونه برای اسرائیل خیلی خطرناک باشه. برای همین اسرائیل میخواد برجام دوباره مذاکره باشه و این محدودیت هایی که وجود دارن که قرار حذف بشن در برجام دائمی بشن. مهر جاودانفر در تل آویو، ممنونم از شما. همطور که پیشتر هم گفتم، روزنامه هارتز در اسرائیل نوشته که آمریکا سیستم دفاع موشکی اسرائیل یا همون گنبد آهنین رو در برخی از پایگاه‌هاش در کشورهای خلیج فارس قرار خواهد داد. دلیل اون تهدیدهای ایران عنوان شده، البته هنوز اسم این کشورها اعلام نشده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و نظامی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا، به ما پیوسته. آقای ندیمی، این سیستم گنبد آهنی یکی از اون دستاوردهای نظامی است که اسرائیل بسیار بهش میباله. چه اهمیتی داره که این سیستم رو الان قراره در کشورهای حاشیه خلیج فارس، هرچند بالاخره پایگاه نظامی آمریکاست، ولی کشورهای عربی هستن که تا همین چندی پیش روابط حسنه‌ای نداشتن با اسرائیل، این که میخواد در اونجا قرار بده چه اهمیتی داره؟ برای سیستم گنبد آهنین برای دفاع از مرکز حساس پایگاه‌های مهم نظامی در برابر تهدید راکت‌ها، گلوله‌های توپخانه خمپاره و همینطور هواپیمای بدون سرنشین و موشک‌های کروز طراحی شده در اسرائیل از سال 2011 عملیاتی شده. گفته میشه که بیش از 90% ضریب موفقیتش بوده در برابر راکت‌های حماس. و خب از سال 2019 ایالات متحده خودش متعهد کرده که 2 سیستم از گنبد آهنین از اسرائیل خریداری بکنه، به خاطر اینکه کنگره آمریکا یک ضرب العجل براش تعیین کرده بود که تا زمانی که خودت نتونستی سیستم مشابهی رو برای دفاع در برابر موشک‌های کروز داشته باشی، این گنبد آهنین رو باید از اسرائیل بخری. اتفاقات سال اخیر به آمریکا نشون داد که دفاع در برابر موشک‌های کروز و هواپیمای بدون سرنشین انفجاری کار آسونی نیست و این توانایی در پایگاه آمریکایی وجود نداره. در حال حاضر هم سیستم‌های سیرمی که آمریکا در سفارت آمریکا داشته توانایی محدودی داره. گنبد آهنین خیلی امکان بیشتری برای دفاع از این پایگاه‌ها در برابر راکت‌ها و موشک‌های ایرانی خواهد داشت. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن با ما. بعد از یورش به کنگره آمریکا، یکی از نگرانی‌های جدی نیروهای امنیتی در این کشور احتمال درگیری‌های مسلحانه بود. مردم آمریکا مسلح‌ترین ملت جهان هستند. یکی از بنیادی‌ترین و در عین حال جنجالی‌ترین حقوقی که در قانون اساسی آمریکا به شهروندان این کشور داده شده همین حق مالکیت اسلحه است. امشب متمم دوم قانون اساسی آمریکا رو زیر ذره بین می‌بریم. برای خیلی از مردم جهان شگفت‌آوره که چرا مردم غیر نظامی یک کشور باید حق مالکیت سلاح داشته باشند. این متن متمم دوم قانون اساسی آمریکاست. از اونجا که داشتن یک نیروی شبه نظامی برای امنیت یک کشور آزاد ضروریه، حق مردم برای نگهداری و حمل اسلحه نباید نقض بشه. فارغ از این که باهاش موافق باشیم یا مخالف، مهمه که فلسفه و پیشینش رو بدونیم و برای این باید برگردیم به روزهای اول تشکیل ایالات متحده. ماجرا از اونجا شروع میشه که بنیانگذاران آمریکا استبداد بریتانیای کبیر رو با پوست و گوشت و استخوانشون حس کرده بودند و دست کم بخشی از این بنیانگذاران نگران از اینکه دولت، فارغ از اینکه دولت فخیمه بریتانیا باشه یا دولت فدرال ایالات متحده، ممکنه دست به سرکوب شهروندان بزنه، حق مالکیت سلاح رو حقی مهم و اساسی قلمداد می‌کردن. به نظر اونها این متمم تضمین کننده توازن قدرت بین دولت و شهروندان بود. به علاوه در این سرزمین جدید و پهناور اکثر مردم سلاح داشتند، نه فقط برای مقابله با ارتش بریتانیا، بلکه برای محافظت از ملک و جان و خانواده‌شون. در این 244 سالی که از تأسیس آمریکا میگذره، مجادلات زیادی بر سر حق مالکیت اسلحه بوده و هست. بارها دعاوی به دیوان عالی هم کشیده شده و نظر این دیوان همچنان بر اینه که شهروندان حق مالکیت اسلحه دارند. هرچند دولت فدرال و ایالت‌های مختلف محدودیت‌های ثانوی متفاوتی برای خرید و فروش و نوع این سلاح‌ها وضع کردند. سالی نیست که تیراندازی‌های مرگبار در مدرسه و مراکز خرید و سینما و جاهای دیگه آمریکایی‌ها و جهان رو وحشت زده نکنه. همین امسال و با وجود کرونا بالای 41,000 نفر در خشونت‌های مرتبط با اسلحه کشته شدند. سال قبلش 39,525 نفر. البته از این میون بالای 24,000 مورد خودکشی بوده. خیلی ها میگن سلاح بیشتر به معنی کشت و کشتار بیشتره. موضوع ولی به این سادگی ها نیست. درسته که آمریکایی ها بیشترین تعداد کشتار سرانه با اسلحه رو دارن،
ولی بیشترین کشتار سرانه رو در جهان ندارن. در واقع آمریکا در جدول سرانه قتل‌های عمد در جهان حتی جزو 90 کشور اول دنیا هم نیست. همه کشورها سرانه قتل عمد بیشتری از آمریکا دارن، کشورهایی که تعدادشون رو در این لیست می‌بینید. ولی این درسته که در بین کشورهای توسعه یافته غربی ایالات متحده میزان قتل و خشونت بالایی داره. واقعیت اینه که بخشی از تاریخ آمریکا با خشونت گره خورده. برای بنیانگذاران آمریکا دلیل اصلی متمم دوم دفاع در مقابل استبداد احتمالی دولت بود. اما خیلی ها میگن دولت آمریکا حتی اگر مستبد بشه امروز خیلی قوی‌تر از اونیه که با سلاح‌های عادی شهروندان بتونن مقابلش بایستن. و حالا در این بحران سیاسی فعلی خیلی ها نگرانن گروه‌های افراطی فکر کنن استبداد فرا رسیده و حالا زمان استفاده از سلاحه. برای همین بود که هفته پیش زنگ خطر در واشنگتن به صدا در اومد و گارد ملی در سراسر شهر پخش شده بود. بحث سلاح موضوع داغیه که مخالفان و هم طرفداران دو آتشه زیادی در آمریکا داره. از اونجایی که تغییر در قانون اساسی در این کشور هم خیلی خیلی دشواره، احتمالاً این بحث حالا به پایان نمیرسه. گارد ساحلی اندونزی 2 نفتکش رو در سواحل استان کالیمانتان غربی توقیف کرده، یکی با پرچم ایران و دیگری با پرچم پاناما. گارد ساحلی اندونزی اعلام کرده این 2 نفتکش رو به ظن انتقال غیرقانونی نفت، نقض قوانین حمل و نقل دریایی و پروتکل‌های محیط زیستی توقیف کرده. بهزاد احمدی نیا، خبرنگار حوزه نفت و انرژی از نیکوزیا در قبرس با ماست. آقای احمدی نیا، چقدر حائز اهمیت هست که در سواحل اندونزی این 2 کشتی که یکی با پرچم پاناما هست و دیگری با پرچم ایران توقیف شدن؟ سلام عرض میکنم خدمتتون. بسیار مهم این خبر به چند دلیل. دلیل اول این که خب اندونزی کشور مسلمان، بزرگترین کشور مسلمان، معمولا برآورد میشده که دوست ایران باید باشه، ولی خب حالا میبینیم که اینطور نیستش. مسئله بعدی اینه که اون چیزی رو که ما الان 1.5 سال داریم فریاد میزنیم به عنوان خبرنگاران این حوزه که تردد نفتکش‌های ایران بدون ردیاب روشن، بدون استفاده از ماهواره‌های ارتباطی میتونه بسیار خطرساز باشه، میتونه دردسرساز باشه واسه منافع ملی ایران. این رو داره نمایان میکنه، به خاطر اینکه ما نمیدونیم، یعنی کسی نمیدونه این نفتکش‌ها خارج از آبهای اندونزی بودن یا داخل آبهای اندونزی بودن، چون جاشون مشخص نبوده، از ردیابشون استفاده نمی‌کردن. حتی نفتکش‌های ایرانی از 1 سال پیش برای ارتباطاتشون هم از ماهواره بین‌المللی استفاده نمی‌کنن، از ماهواره ثریا استفاده می‌کنن که باعث میشه به طور کلی نامرئی باشن و این خب خطر بزرگه. حالا توی یک دعوای حقوقی به این شکل ایران دست و بالش کاملا بسته هستش. از طرف دیگه یه نکته بسیار مهم اینه که اون کشتی که چند روز پیش ایران سپاه پاسداران رفت دزدید از توی خلیج فارس وارد آبهای ایران کرد، برد تو بندر عباس توقیف کرد، کشتی مال یک شرکت کره‌ای بود، اما 2 تا از خدمه کشتی که 20 نفر البته خدمه داشت اندونزیایی بودن و این 2 خدمه هم علیرغم تمام رایزنی‌های سفارت اندونزی در تهران همچنان آزاد نشدن. پس این توقیف قطعاً مرتبط با اون توقیف کشتی کره جنوبی هستش. ممنونم از شما. بهزاد احمدی نیا، خبرنگار حوزه نفت و انرژی از نیکوزیا در قبرس. با بالا گرفتن تنش بین چین و تایوان، ناوگروهی به رهبری ناو هواپیمابر USS تئودور وارد دریای جنوبی چین شده. تایوان میگه جنگنده‌ها و بمب‌افکن‌های اتمی چین وارد حریم هوایی این کشور شدند و وزارت خارجه آمریکا هم از پکن خواسته دست از فشارهای نظامی، دیپلماتیک و اقتصادی علیه تایوان برداره و با هم مذاکره کنند. همکارم توماج تاهباز از سئول از جدیدترین واکنش‌ها میگه. دولت تایوان اعلام کرد که نیروی هوایی جمهوری خلق چین دست کم 13 بار حریم هوایی تایوان رو نقض کرده. رقمی بی سابقه در سالی که در اون هستیم و در طول ماه‌های گذشته دست کم 3 نوع مختلف از هواپیماها وارد حریم هوایی تایوان شدن که یکی از اونها بمب افکن‌هایی هستند که قابلیت حمل بمب اتمی دارن. ساعتی بعد از اون سخنگوی وزارت خارجه ایالات متحده از چین خواست به فشارهای دیپلماتیک، سیاسی و اقتصادی خودش علیه تایوان خاتمه بده، وارد گفتگوهای سازنده و مفید با این منطقه دموکراتیک بشه. همکارم توماج تاهباز بود. بریم به حدود 11 کیلومتر دورتر از سئول. همکار دیگرم آرش علایی از واشنگتن به ما پیوسته. آرش، در همین روزهای اول دولت آقای بایدن دردسر بزرگی در نزدیکی چین برای این دولت پیش آمده.
چند تا نکته وجود داره در مورد این خبر. یک، روز چهارشنبه های بایدن به عنوان رئیس جمهوری جدید آمریکا داره قسم میخوره، دعوت کرده از نماینده دائم تایوان، چون تایوان در این ایالات متحده سفیر نداره، در حد سفیر نیست، ولی دعوت کرده از نماینده تایوان که در مراسم تحریفش آقای بایدن حضور داشته باشه. چند ساعت بعدتر چین شروع میکنه به فرستادن سیگنال هایی که میشه تعبیر کرد به سیگنال های عصبانی و بعد هم هواپیماهای چین شروع میکنن وارد حریم هوایی تایوان شدن و نه هر هواپیمایی و چند تا از این هواپیماها قابلیت حمل بمب اتمی داشتن. غیر از اون هم ناوها و ناوچه‌های چین وارد دریاهای تایوان میشن. یک نکته دیگری هم که وجود داره این است که جدیداً چین به نیروی دریاییش اجازه داده که اگر در دریا اتفاقی رخ میده آتش به اختیار باشه در واقع، و اجازه داره که بدون که بخواد با فرماندهی صحبت بکنه آتش به اختیار باشه. 2/3 اقتصاد دنیا از اون منطقه رد میشه و فرستادن ناو تئودور روزولت هم در جهت تأمین امنیت اون منطقه است. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. احتمالا شما هم ماجرای سیلی زدن نماینده سبزوار به یک سرباز وظیفه رو شنیدید. جنجال از اینجا شروع شد. در خط ویژه نزدیک دروازه دولت که گفته شده علیاصغر عنابستانی نماینده سبزوار به یک سرباز وظیفه که خودروی اونو متوقف کرده بود سیلی زد. سر دروازه دولت شیفتم، این ماشین اومده، راننده‌اش پیاده شده بدون مجوز تردد خط ویژه، به من گفته منم جوابشو دادم، بهش گفتم بچه خوشگل. خود نماینده مجلس پیاده شده، یه شک زده زیر گوش من. خط ویژه از سالها پیش در تهران برای عبور اتوبوس‌ها درست شده و غیر از اونها فقط خودروهای امدادی میتونن توی این مسیر حرکت کنن، یعنی آمبولانس‌ها و آتش‌نشانی و پلیس. سال 1394 رئیس پلیس راهور تاکید کرده بود که نمایندگان مجلس مجوز عبور از خط ویژه رو ندارن. با این حال تردد مقامات جمهوری اسلامی در این مسیر همچنان ادامه داره. امروز فرمانده نیروی انتظامی بار دیگه تاکید کرد که خودروی نماینده‌های مجلس مجوز عبور از خط ویژه رو ندارن. به دنبال واکنش‌های منفی به این ماجرا حالا هم رئیس مجلس و هم فرمانده نیروی انتظامی گفتن که به این موضوع رسیدگی میکنن. این صورتی که اعلام کردن رخ داده باشه ما حتما از مأمور وزیر حمایت خواهیم کرد. البته در حال بررسی هستیم و انشالله همه رعایت بکنن قانون رو. توی این یکی دو روز خیلی ها هم در شبکه‌های اجتماعی دارن درباره این فاصله و شکاف و تبعیض بین مردم و حکومت که در همین خط ویژه و همین ماجرا خودش رو نشون داده حرف میزنن و اینکه راهکار قانونی برخورد با چنین مواردی چیه. بابک پاکنیا وکیل دادگستری و حقوقدان از تهران به ما پیوسته. آقای پاکنیا، حالا سوای اصلا بحث اخلاقی چنین رفتاری از دیدگاه حقوقی وقتی یک نماینده مجلس همچین برخوردی میکنه، هم برخورد فیزیکی با یک سرباز وظیفه و همین که بالاخره در مسیری که خودشون میگن که قانونی نیست و نباید خودروش وارد این مسیر بشه، چه راهکار قانونی وجود داره؟ عرض کنم خدمت شما و بینندگانتون که قانونگذار اومده و در بند 49 ماده 1 آیین‌نامه راهنمایی و رانندگی خط ویژه رو تعریف کرده. صرف نظر از این تعریف ما میدونیم که به لحاظ قانونی دو گونه امکان عبور از خط ویژه هست. اولا وسایل نقلیه‌ای هستند که قانونگذار اونها رو احصا کرده، مثل خودروهای آتش‌نشانی، مثل خودروهای خدمات انتظامی در حال انجام ارائه خدمات. اینها رو که کنار بذاریم، قانونگذار طی دستورالعملی اجازه داده است که در واقع با اخذ مجوز قبلی امکان عبور از خط ویژه برای برخی از خودروها فراهم بشه. نمایندگان مجلس توسط قانونگذار در دسته اول قرار نمیگیرند، بنابراین باید طبق قانون تشریفات شکلی رو رعایت بکنند و مجوز اخذ بکنند. در غیر این صورت اجازه عبور ندارند. قانونگذار هیچ فرقی قائل نمی شود بین شخصی که نماینده مجلس است یا شخص عادی است. بنابراین اقدام نماینده مجلس قطعاً برخلاف قانون بوده و به فرض اثبات در واقع ضرب و شتم مأمور می تواند حبس درجه در مجازات حبس درجه 7 و حتی شدیدتر رو هم در خصوص اون نماینده مجلس اعمال کرد. ممنونم از شما. بابک پاکنیا وکیل دادگستری و حقوقدان از تهران با ما.
شنبه هزاران نفر از هواداران الکسی ناوالنی در مسکو و بقیه شهرهای روسیه به خیابون‌ها آمدند و نیروهای امنیتی بیشتر از 3000 نفر رو بازداشت کردند. معترضان فقط خواستار آزادی ناوالنی نبودند، بلکه شعارهایی برای برکناری پوتین از قدرت هم سر دادند. آمریکا و اتحادیه اروپا بازداشت‌های گسترده در روسیه رو محکوم کردند و خواستار آزادی فوری معترضین شدند. در سوی مقابل روسیه هم آمریکا رو متهم به دخالت در امور داخلی خودش کرده. رجب سفروف مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه از مسکو به ما پیوسته. آقای سفروف، این چه میگه در مورد رفتار روسیه به ما که یکی از مخالفانش رو حالا هم متهم شدن که می‌خواستن مسموم بکنن و حالا هم که برگشته بازداشتش کردن و طرفدارانش رو هم بازداشت میکنن؟ ببینید، من فکر میکنم که 3 عامل اینجا پی هم قرار گرفت که به این حادثه‌ای که دیروز ما روبرو شدیم این اتفاق افتاد. یکی عاقبت‌های خیلی سخت و سنگینی کرونا ویروس که واقعا سطح زندگی و وضع اقتصادی کشور را خیلی به اون افت داده و مردم خیلی خسته شدن و نگران یک حالتی بودن که تمام احساسات خودشون رو به بیرون بکشن. این یک. دوم، عاملی که خیلی روشن است، چهره خیلی روشنی اپوزیسیونی روسیه آقای الکسی ناوالنی مطمئنا این پروژه غربه. امریکا و اروپا دنبال آقای سفروف، اصلا پروژه غرب، فرض بفرمایید پروژه غرب، این که شما یکی از مخالفانتون رو مسموم بکنید، بالاخره این سم نوویچوک چیزی نیستش که من و شما تو خونه داشته باشیم. در حد دولتی هست، یعنی بیشتر دنیا نگاه میکنن و تصورشون بر این هستش که دولت آقای پوتین نقش داشته. چه تصویری این به ما میده از حکومت آقای پوتین؟ جناب آقای فرزاد، شما هم فریفته این تبلیغات غرب هستید، چون که روسیه بارها و بارها از آلمان التماس نمود، دعوت نمود، پیشنهاد داد که شما چجوری توانید که این نوویچاک را مشخص بکنید، راه و هدف این را به ما نشون بدید. تا حال آلمان جوابی برای روسیه نداده. از این نشون میدن که هیچ نوویچاک در اونجا وجود نداشته و این را خودشون درست کردن که واقعا به اینجا بکشن. من صحبتم سر این است که اینجا یک عامل دیگه هست که مشخصاً دولت روسیه با این کار نشان داد که از الکسی ناوالنی ترس و هراسی نداره و الکسی ناوالنی هم متقابلا نشان داد که از دولت روسیه نمیترسه و با وجود همه آن که اون بازداشت میشد بلند شد و اومد روسیه. و از هم مهم اینه که واقعا مشخصه که برای چی این کارها انجام میشه. 3000 نفر بازداشت شدن، 10,000 شاید یا کمی بیشتر از 100,000 نفر توی خیابان‌ها آمدن، ولی این در مقابل محبوبیت آقای پوتین که 70% جمعیت روسیه را دارد، این مثل یک قطره در اقیانوسه. اصلا نمیشه گفت که وضعیت عوض میشه. ولی آخه مسابقه تعداد نیستش که حالا اقلیت هم باشن بالاخره حق اعتراض دارن دیگه، با فرض اینکه حالا آقای پوتین طرف. ولی هدف اصلی این است که این کار را ادامه بدن، مردم بیشتر توی خیابان‌ها کشیده بشه و کار را به جای بکشن که در برای سال 2024 آقای پوتین واردی بحثی انتخابات نشه. بله. ممنونم از شما. فرصت متاسفانه محدود است. رجب سفروف، مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در مسکو، ممنونم از شما. و در خبری در دنیای علم، به موشی که قطع نخاع و فلج شده بود با کمک دانشمندان دانشگاه شهر بخوم در غرب آلمان تونستن دوباره اجازه بدن که راه بره. این دانشمندان با استفاده از روشی در مهندسی ژنتیک که اسمش رو سیتوکین در شبکه عصبی گذاشتن، ضایعه رو ترمیم کردن و این موش تونسته بعد از چند هفته دوباره راه بره. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوای کانادا، به ما پیوسته. آقای ناظمی، بسیار هیجان انگیز هست این خبر و چقدر دروازه رو برای ما باز میکنه به سوی اینکه چنین کاری رو بشه روی انسان هم انجام داد. فوق‌العاده خبر هیجان انگیزی هست، به خصوص که در نظر بگیرید ضایعات نخاعی گفته میشه بر اساس آمارهای وزارت سازمان جهانی بهداشت سالانه حدود 250 گاهی تا نیم میلیون نفر رو تحت تاثیر قرار میده در اثر تصادفات جاده‌ای، در اثر سقوط و آسیب‌هایی که به سیستم نخاع بدن وارد میشه. کشور ما متاسفانه این به دلیل باز اثرات جنگ تعداد بیشتری از افرادی رو داره که هنوز با ضایعات نخاعی دست به گریبان هستند. اتفاقی که در ضایعه نخاعی میفته این هستش که
شبکه اطلاع رسانی که پیام‌های عصبی رو از مغز ما به عضلاتمون منتقل میکنه و باعث حرکت میشه و در سوی در واقع مقابل خودش داده ها رو از سنسورهای پوستی ما، عضلانی ما میگیره، به مغز میبره که اونها رو پردازش بکنه. اینها آسیب میبینن. مشکل بزرگ در واقع ترمیم ناپذیری اینها این هستش که این سلول ها فاقد توان ترمیم و بازسازی خودشون هستن. کاری که این دانشمندان کردن این بوده که گونه ای از پروتئین ها رو که کمک میکنه به بازسازی و تولید مثل سلول های عصبی دستکاری ژنتیکی کردن، به واسطه یک ویروس بی خطر تزریق به بدن کردن و اون کمک کرده به بازسازی. در بین موش هایی که و برخی دیگه از جانورانی که به تازگی این آسیب رو دیده بودن جواب مثبت داده. برخی از موش هایی که 3 هفته سابقه رو داشته جواب داده. هنوز برای انسان زوده البته، ولی دروازه امیدوار کننده ای رو باز کرده. ممنونم از شما پوریا ناظمی، خبرنگار علمی از اتاوا در کانادا با ما. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب در این حال و هوای زمستانی و برفی لندن. تا فردا همین ساعت و تیتر اولی دیگر، بدرود.